یک شاخ گل، برنامه شماره 373. این برنامه با همکاری گلپایگانی، مهندس همایون خرم، مجد، مجید نجایی و افتتاح در مایه ماخور تنظیم گردیده. اشعار از سعدی، گوینده آذر پژوهش. بخت باز آید از آن در که یکی چون تو در آید. بخت باز آید از آن در که یکی چون تو در آید. روی زیبای تو دیدن در دولت بگشاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. این لطافت که تو داری همه دلها بفریبد. وین تراوت که تو داری
همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبیند. چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبیند. پای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. که یکی چون
زیبای تو دیدم، روی زیبای تو دیدم، در دولت بگشای. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک را، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید.
این لطافت که تو داری همه دلها بفریبند. همه دلها بفریبند. این تراوت که تو داری همه غمها بزدایند. همه غمها بزدایند. چشم عاشق نتوان بست، چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبینم.
چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبیند، پای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. لطافت که تو داری همه دلها بفریبد، وین تراوت که تو داری همه غمها بزداید. چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبیند، چشم عاشق نتوان بست که معشوق نبیند، پای بلبل نتوان بست که بر گل نسراید. این بود شاخ گل شماره 373.